کنم که فیلمه. پس صدامون هم داره میاد. چیه؟ پس صدامون هم داره میاد. صدامون هم داره میاد. 11 شبه؟ ساعت 10 شب. 10. حاجی خیلی خسته یا چیکار کردی مگه؟ نشستی کلا؟ آره دیگه نشسته خسته میشی. آره دیگه آدم یه جا بیکار باشه قطعا خسته میشه. به دست نمیخوره.